اینجا اسکاتلنده، جایی که دیوارهای سنگی هنوز زمزمه‌های تاریخ رو تو دل خودشون نگه داشتن. امروز قرار قدم بزنیم توی قلعه‌ای که بعد از یکی از خونین‌ترین نبردهای بریتانیا ساخته شد، فورت جورج. سفری به دل تاریخ، از دل خاکستر کلودن تا دیوارهای ساکت و پر از ابهت این دژ. و ما رسیدیم به یه قلعه خیلی پرماجرا. بریم ببینیم ماجراش چیه. اینجا رو خیلی قشنگه. وارد تونل زمان شدیم. چند ساعت نگهبانی دادی؟ شیفتم الان تموم شد. بیا برو جا. برو سر شیفت. سلام بر همگی. امروز قراره بریم دومین موزه بزرگ نظامی اسکاتلند رو با همدیگه بازدید کنیم. راه افتادیم به سمت شمال اسکاتلند. فقط 30 دقیقه از اینورنس با یکی از شاهکارهای دفاعی اروپا فاصله داریم. توی مسیرمون به سمت قلعه به روستای ساحلی کوچیکی به اسم اردسایر رسیدیم. جای آروم و خلوت با منظره‌ای رو به خلیج مورای. قلعه فورت جورج درست همینجاست، در دل این سکوت، یه دژ تاریخی عظیم. و ما رسیدیم به یه قلعه خیلی پرماجرا. بریم ببینیم ماجراش چیه. وارد تونل زمان شدیم. خب اون سالن باید بریم بلیط بگیریم. Hello, good morning. Thank you very much. این قیمت تیکتاییه که داره بزرگسال 11 پوند و دیگه بقیه اگه خانواده بالایش از 5 سال 9 پونده و بچه‌ها 6.5 پوند و ممبرم که فریه. اینم کل موزه‌ایه که ما قراره بریم بازدید بکنیم. الان ما از این پل وارد شدیم و اون پل روبرویمون هم دقیقاً همین پله که دیگه میریم داخل و ساختمان و موزه و خیلی جای خفنیه. بریم اول تیکت بگیریم. Get the ticket first. Hello. Only Japanese. It's random. There's no Farsi. Yeah, no Farsi, no. No. Okay. But you are very welcome. Thank you very much. So that's your receipt there. Thank you. I'll give you a site map Okay. Yeah. just so that you can see where we are. So it's the same as this, and you've come up here. You come through that tunnel into the first fortification, cross the bridge into the fort,
Now there's lots of little exhibition spaces, so there's lots of signs. But this here is a museum straight across there. Now that's just Thank you very much. take it as you find it and enjoy it. Take care. Bye. اینجا هم که فروشگاه آخر کاره که میتونیم بیاین خرید بکنیم. این ویسکی خیلی خوشگله. اسکاتلند هم به ویسکیش معروفه دیگه. Let's go. خب ما راهنما هم گرفتیم، داریم میریم که با راهنما. البته راهنماش منظورش نقشه است و خودم. و خودش. و من 2 تا راهنما دارم. یکی مغز مسعوده، یکی اینه. البته خودم هم اطلاعات کسب میکنم قبل از اینکه هر جا برم. داریم میریم که اینجا رو ببینیم. خب از اون نقشه الان کجا باید بریم؟ الان از روی نقشه که هست ما اولش هم گفته قبل از اینکه برین رو پل حتما تیکتتون رو بخرید. خب بریم. آره. الان میرسیم به این پل. اولین چیزی که نوشته این پله. آره. ببین اینا به اصطلاح همون خندقایی بوده که زمانهای قدیم اطراف قلعه هایی که بیس نظامی بوده می ساختن، که حالا اون زمان حالا داخلش هر چیزی بوده، آب بوده یا اینا همون درایی بوده که به اصطلاح پلای متحرک، که این پل از این قسمت جمع شده میرفته بالا. خب بریم. قلعه بعد از نبرد معروف کلودن ساخته شده تا اسکاتلند رو کنترل کنن، نه اینکه ازش دفاع کنن. ماجرای ساخت این قلعه از اینجا شروع شد که بعد از شکست شورش یعقوبی‌ها در نبرد کلودن، پادشاه جورج دوم تصمیم گرفت حضور ارتش رو در قلب اسکاتلند دائمی کنه. ساخت فورت جورج آغاز شد، دژی عظیم در ساحل شمالی مشرف به آبهای خلیج مورای. ساخت این قلعه 22 سال طول کشید و وقتی تموم شد دیگه تهدیدی باقی نمونده بود، اما اینجا موند و برای بیش از 250 سال قلب تپنده ارتش بریتانیا شد. کار نمیکنه. اینجا دعا میخوندن به صلاح سربازا. این هم به صلاح دلفینا و ماهیای بزرگی که تو این منطقه سکونت داره. انواع کوسه و دلفین و نهنگ و این هم یه نمای بالایی از فورت جورجه که میبینید چه وسعتی داره. این هم یه ماکته که با لیگو ساختن. Soldiers Guard. اینجا اتاق سربازایی بوده که خلاصه گارد اینجا بودن یا نگهبانی میدادن. یعنی تختاشون خیلی جالب، فنر بوده. یعنی قدیمی اسلحه هاشون.
یه لحظه فکرم یکی اینجا نشست. خب حالا که اینجوری شد ما یه دونه کلاه رو برداریم بزنیم رو سرم ببینیم شکلی میشه. قشنگه ها. وقتی وارد موزه میشید 2 تا اتاق میبینید بعد از گذر از پل. این 2 تا اتاقی بوده که سربازها و گارد که اینجا 24 ساعت نگهبانی میدادن یه تایمایی رو میمونن اینجا استراحت میکردن، آشپزی میکردن و یه سری کارهایی که برای سربازهای دیگه بوده که میرفتن نگهبانی میدادن. و اینجا نوشته حتی میتونید از این تخت استفاده کنید، یه خورده استراحت کنید. اون لباسا هم که گفته هر کی خواست میتونه استفاده کنه. من برم یه دونه این تخت دارم امتحان کنم ببینم خستگی در کنه ابتدای راه. خستگی در کنم. فکر کنم بعد 24 ساعت نگهبانی بیا اینجا استراحت کنه. راحت بوده. راحته. خستگی در میره به نظرت؟ آره خیلی راحته. خب اینجا هم بهتون اخطار دادن که اون لبه های بالا ریزشیه، روی اون لبه ها نرین و این سطح هم که میرین پایین ممکنه تو بارندگی اینا لغزنده باشه. خب اینجا میایم محیط به اصطلاح بالای قلعه، جایی که توپ ها بوده، انواع مختلف توپ ها اینجا هست. حالا بریم اول سمت چپ. این توپ‌ها هیچ وقت شلیک نکردن ولی حضورشون همیشه تهدید بوده. جالبه، یه حالت چرخشی داشته با اون ریل های پایینش که تو هر زاویه ای میخواستن این توپ رو میتونستن حرکت بدن و استفاده کنن. هم که بیایی طول دیوارها بیش از 1 کیلومتره. وقتی اینجا قدم میزنی انگار روی لبه تاریخ راه میری. چند ساعت نگهبانی دادی؟ شیفتم الان تموم شد. بیا برو جا، برو سر شیفت. حالا این چه نگاهی بهتون کنم. این ردیف
54 تا اتاقه که اتاقای ضد انفجار بودن که وقتی تحت محاصره قرار می‌گرفتن میومدن این اتاقای ضد انفجار. بعد هر اتاقی هم 40 تا مرد توش اقامت داشتن، نمی‌تونستن 40 نفر اینجا باشن. به این شکل 40 تا سرباز اینجا توضیح بده. حتی اینجا توشون زنم هست ولی داشته مرد اینجا. اصلا داشته 40 تا سرباز. آره که اتاقا رو سطح خالیش اینجا نمونه گذاشته. چه نور زردی هم گذاشتن. داخل این اتاق در واقع به صورت تصویری تاریخچه‌ای از اینجا رو میذارن و برای بچه ها هم نقاشی گذاشتن که اگه مثلا اومدن میتونن نقاشی مختلف و بچه هاشون رو بذارن اینجا. این هم به صورت اینجا توضیح میده در موردش. بعد جای دیدن یه دیگه اسکاتلند هم اگه بخوان لیفلتاشو به صلاح اینجا گذاشتن دفترچه‌هاشو میتونی برداشت. خب داخل این پادگان یا کمپ سینما هم باشه که میتونید بیاین داخلش یه فیلم کوتاه 7 دقیقه 25 ثانیه‌ای هم ببینید که به اندازه کافی هم صندلی گذاشتن ولی نمیاد. خب داخل این نمایشگاه هم بریم ببینیم زارا چه توضیحی برامون داره. این دژ نظامی بعد از نبرد کلودن ساخته شده، زمانی که پسر میخواست به پدر کمک بکنه که پدر به تاج و تخت برسه که متاسفانه با ارتش یعقوبی شکست خوردن. حالا بعداً برنامه‌مون هست که بریم کلودن اونجا هم در موردش یه ویدیو داشته باشیم. حالا فعلا در ذهنتون باشه که اینجا در مورد نبرد کلودن ساخته شده. سایز اون توپایی بوده، گلوله توپایی که استفاده میکردن. آره فورت جورج. بکنید یه زمانی اینجا اینجوری بوده، گلوله توپایی بوده که میرفت و میومده. جنگ بوده دیگه. خب اینجا یه موزه نظامی هم داخلش داره که متاسفانه از داخلش نمیذارن ما فیلم بگیریم، فقط میتونیم قسمت بیرونیشو به شما نشون بدیم. سربازای ماکت سربازان اینجاست. اسمش هم موزه هایلندره. هایلند در واقع اون شمال اسکاتلند میشه و اون هایلندر هم حالا سربازایی دارن که از هایلند به قول معروف حفاظت میکرد. Hello. Good morning. Good. خب تو این اتاق اولی یه فیلمه که 10 دقیقه در مورد به اصطلاح این موزه توضیح میده و تاریخچه‌اش که میتونین بشینین و تماشا کنین. خیلی جالبه. به ما اون دم اولی که بلیت گرفتیم گفتن اینجا نمیتونین فیلم بگیرین، ولی ما اومدیم تو فیلم هم گرفتیم و حتی بهمون هم هیچی نگفتن، به اصطلاح تذکری هم ندادن. و اینجا دومین موزه بزرگ نظامی اسکاتلند بعد از ادینبرو است، ولی از نظر تاثیر شاید حتی جلوتر از همه.
بیش از 200,000 اثر اینجاست، از تفنگ و یونیفرم گرفته تا عکس‌ها، خاطرات و نامه‌هایی که از دل میدان جنگ نوشته شدن. این موزه فقط درباره جنگ نیست، درباره آدم هاست. درباره سربازهایی که از همین هایلند بلند شدن با چهره‌های ساده اما قلب‌هایی پر از مسئولیت. وقتی به این عکس‌ها نگاه می‌کنی چشماشون هنوز بهت خیره است. اینجا صداشون هنوز توی دیوارها میپیچه، در سادگی یک کفش چرمی یا دفترچه‌ای که گوشه ویترین افتاده. گاهی توی بعضی ویترین‌ها حس می‌کنی دیگه داخل موزه نیستی، انگار وارد حافظه‌ای شدی، حافظه‌ای که هنوز زنده است، از جنگ‌های قرن 18 تا نبردهای جهانی، از پیاده نظام ساده تا فرمانده‌هایی که دیگه هیچ وقت به خونه برنگشتن. اینجا فقط تاریخ نیست، احترامه و شاید دعوتی به فکر کردن و به صلح. پایینا بگیر تکونش بده. واقعا اسکاتلند زیباست. اینم پره هری پاتر ها. انشالله برنامه شو حتما میریم و گزارش درست میکنیم با اون قطار معروفش استیل ترین. اینجا در مورد شهر است. آره. گلاسکو، داندی. دو دقیقه در این هوای گرم با خدای خودت راز و نیاز کن. اینجا سربازا وقتی سختی‌ها و مشکلات زیادی داشتن میومدن اینجا و دعا می‌کردن، آروم می‌شدن. تنها سالانی که ما رفتیم توش گرم بوده اینجا بود. اینجا
اینجا اتاق شماره 15، جایی که سربازها زندگی می‌کردن یا شاید فقط نفس می‌کشیدن در سکوت و انضباط. از نحوه آویزان کردن تفنگ تا رول کردن پتوها همه چیز قانون داشت. زنها اجازه ورود نداشتن مگر اینکه همسر سربازهایی بودن که در ازای کار با جیره نصفه اینجا میموندن. اینجا انبار مهمات و زمانی برای نگهداری 2672 بشکه بارود ساخته شده و الان مجموعه جذاب از سلاح‌های قدیمی داره. اجزای اسلحه هست. نه اسلحه با سر نیزه بوده. این اونا رو؟ آره. و اسلحه وصل اینجا اومده بازش کرد. اینجا دل روده یه اسلحه هست. دقیقا. اینجا دوباره یه ماکت دیگه. یا نقشه های قدیمی میشه. اینجا هم الان تو میشینی اینجا، من میرم برات اونجا صحبت رو منبع. بله فکر میکنم من برم رو منبع بهتر. آره تو به آخونده بیشتر میخوری. نه من به آخون نمیخوام. من زرزین صحبت میکنم. تو وزین صحبت میکنم. به نام خدا هستم. به نام خدا. من فارسی کم بلد هست؟ خیلی کم. من همش بهش میگم که سعی کن توی صحبتایی که داریم توی برنامه هامون توی ویدئومون فارسی صحبت کن. ولی خب این همسر ما 14 ساله ایران نبوده و با تنها کسی هم که صحبت فارسی منم. دیگه یه وقتایی سوتی میده اشکال نداره. شما مربی فارسی من هست، ببخشید اگر فارسی کم صحبت کرد. خواهش میکنم. بچه کجا؟ این مزواره برای ما نندازیه بریم. چی میگوی؟ بخصامون؟ با قالی ها رو میگه بخصامون چی میگوی؟ ای شلوغش میکنی؟ من بچه نافی اسمون من فارسی بلد نیستم ولی اسفانی خوب بلدم. ولی اسفانی فارسی هم میزنه. ککت داری؟ ککه از این ککه خوریه نکن. نه از ازابیه اسلحه ها اسلحه دونی. ببینی چه نیزایی بوده؟ اینا رو اونجا لام زدن، یکی تبلا میزده یکی همونم گفته برو بریم. این به اصطلاح قسمت شمالی و اون نوک اون پادگان بوده و همینطور که میبینید تعداد توپایی که اینجا مستقر شده خیلی بیشتره. به خاطر این بوده که ورودی اصلی دشمن از این سمت بوده، به خاطر همین اینجا خیلی یه دژ محکم بوده و تعداد توپا رو ببینید چقدر زیاده. من یه اصلاح میکنم چون الان بهش میگم یه جوری پادگان نظامیه، اون موقع قلعه نظامی بوده. حالا یه اصلاحی هم از ما داشته باشید که خانم زارا چند بار به ما تاکید کردن که اینجا قدیم بوده، قلعه بوده، ولی الانه که یه جورایی به صورت پادگان نظامی ازش استفاده میشه. ولی همونطور که میبینید تعداد توپایی که تو این قلعه بوده خیلی زیاده. اینجا ببینید. بعد
مدل‌های سبک و سنگین هم داشته دیگه، توپ‌های سبک، توپ‌های سنگین که هم تو به ترتیب و آرایش نظامی اون زمان چیده شدن. و الان موشک فاتحه اون میزده ها. وعده صادق قصه هم که احتمالاً با یه همچین چیزاییه. صادق 2 با اونا بوده. اگه خوش شانس باشید میتونید دلفین هایی رو که در نزدیکی قلعه بازی میکنن از روی دیواره های قلعه ببینید و خب ما شانس این رو نداشتیم. امیدواریم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. داستان این دژ فقط یه دژ جنگی نیست، بلکه یه بخشی از تاریخ اسکاتلنده که توش درس ایستادگی و درس زندگی رو میده. اگر شما اسکاتلند اومدید حتما بیایید و اینجا رو از نزدیک ببینید. ویدیو ما رو لایک کنید، کانالمون هم سابسکرایب کنید و منتظر ویدیوهای دیگه‌مون باشید. تا بعد. راستی ویدیو بعدی ما درباره نبرد کلودنه، همون نبرد سرنوشت سازی که باعث شد فورت جورج ساخته بشه. جمعه آینده منتشر میشه، پس حتما ببینیدش.